دوستا سلام علیکم. تمام یوتیوبرها دی وشمنی فیسبوکرها رو وشمنی در فیسبوک هر روز پست‌های مختلف آدم مایا یا گویش دوکرینه یا گویش بلی کالا انتقاد نه یا گویش بلی غزل خواندو انتقاد نه یا گویش مولار دوکرینه یا گویش هر آدم را که دل شو دوکرینه یا گویش رو تعریف نه یا گویش رو تعریف نه بسیار کم پست‌ها مایا در یوتیوب و در فیسبوک کی موضوع استفاده میتونی و فایده بالمونی. دمی روزا باز یک بحث در فیسبوک شروع شده که بسیاری دوستا دو بسیار ناراحت هم هستند، حقم دارن. بحث شروع شده که آزاد سی ملک زندگی منه در افغانستان، در پاکستان و در ایران کدام از یا خوب از راه و یه اوقات اکثر مردم دانشمند و اکثر مردمی که فهمیده یا اوقات از اونها تلخ ده. دیگه یک پست دیگه هم امروز روش کردم که نالش هم بجای بود. اون گفت که یار سوژه بیخی گم شده، عنوان درک نداره، موضوع درک نداره، از بس که یوتیوبر قرار شده یک کس نمیفهمه که چیز کار کنی. تمام کباش خلاص ده بین خانیق چکشته. گاهی خوار خونش میده که یعنی خوار از ما یعنی تر نازدانه یا یعنی تر ناپسنده. گاهی بیکی خونش میده، گاهی خاتون خونش میده، گاهی کی خونش میده که سالگیری یکی ما سالگیری بابی ما مرتکب بسیار کار بود و دوست مگفتیال یک همی منده که نشو بده که اعضای خانوار ازی کی کجا منه خانه در کدام کنج خانه در مایا چیز کار منه و توریش بسیار در کار بود و شما خود منم دیگه ما خود ما دو دفعه پارسال درباره صحافت درباره ژورنالیسم چون که خود ما ماستر کردم در ژورنالیسم در ماس کمیونیکیشن بسیار در تفصیل نوشته کرده بودم چیزی که مفهمیدم و چون که دور دراز بود بسیار کم مردم رو خوانده بود. امی دوستا که علاقمندی داشت، دلچسپی داشت، امونا خوانده بود، بسیار خوش هم شده بود که معلومات خوب داده. دیگه اصل خودی صحافت را که کار صحافت چیه، کار یک ژورنالیست چیه، کاری امزی علم ژورنالیسم کار چیه، این دبالی بلیش نوشته نکرده بودم چون که هرچی فکر میکردم بسیار دور دراز میشد. من میر خوب ولا غیر قدمم بخوانم. باز امیر تصمیم گرفتم که نه یه ما در ویدیو بخشش ما صحافت از اول از خاطر صحافت بود که از لفظ عربی دیگه از تصحیف گرفته شده. نوشته کدو ژورنال هم از لفظ یونانی و لاتینیه که از نوشته کدو گرفته شده. اخبار روزنامه و مجله همه چیزا بود. از بعد رادیو آمد، تلویزیون آمد، از بعد فیسبوک آمد، یوتیوب آمد، اینترنت آمد. نام ازی شد ماس کمیونیکیشن، یعنی در فارسی بسیار مقبول ترجمه کرده، در اردو اگرچه ترجمهش خوش ماننده ابلاغیات نام کرده صحافت را، در فارسی بسیار مقبول ترجمه کرده ایرا ارتباطات عمومی نام کرده. دیگه همی صحافت همی ژورنالیسم چی کارا را انجام داده میتونه و باید انجام بیدیا. برای هیچ کاری دنیا به اصول نمیشه. هر کار که اصول نداشت او از فایدهش کده نقصان چه زیاده. خود ما در بین سه تیوری های کلان ژورنالیسم تیوری هرالد لاسول را قدر خوش دارم که او سه کار برای صحافت مقرر کده و نمایان کده و مفید دانسته و که صحافت باید این سه کار را انجام بده. و یم چطور شده نه که یا خود ازی بوده یا یو کس دیگه بوده. در اداره تلفن کار میکرده، در اداره تلفن گاه یک شعبه داشت در کویته و 17 میگفت، یعنی ابده یک هفت ابده که مو شماره تلفنی و کس خبر نبودی دزو زنگ میزدی که مثلا شماره آقای فلانی چنده، شماره ولسوال چنده، شماره والی چنده، شماره فلانی دکتر چنده، شماره فلانی شفاخانه چنده، بزو بریز مو شماره رو میگفت. امی آدم که دمی شعبه کار میکردی فکر کرد که والا باید بریزی یک اصول باشه، بدون اصول نمیشه. مو مردم را یک قدیگر رخ منی و مو باید از این رخ خدو فایده حاصل کنیم. خلاصه ای پیش رفت یک تیوری جور کرد، تیوری کی سه نکات داشت. این تیوری را هرالد لاسول جور کرد. اولا نکته ازی است سرویلنس اگر ما دا ازرگی ترجمه کنیم یعنی که از شخی کو یگو جای دا یگو غونډی کې د غول جامعه بشاده میستش نه وار چار طرف را توخ کنه
سرویلنس بله جامعه بله ماحول بله محیط نظر بله آدم و این نظرشتو طبعا خبر پیدا منه بس خبر در گیری آدم مایا که در جامعه درو چی کارا میشه کدامش لایق از پخش کدو یا کدامش نیه سرویلنس که است آدم را خبر میده دویم کاری صحافت یا ژورنالیسم چیه کوریلیشن یعنی یک صحافی که خبر پخش منه او باید جامعه را منتشر نکنه از خبر پخش کدو نزو از خبر نشر کدو نزو بین جامعه نفاق بددلی و دشمنی پیدا نشته بلکه جامعه را افراد جامعه را یک دیگه وابسته بیله او باید علل و عوامل از این خبر را پیدا کنه و بهترین رای حل را هم پیدا کنه و مطابق وسایل و دارایی و امکانات خود امزو جامعه امزو سوسایتی امزو معاشره برایش رای حل پیدا کنه سیم کاری صحافت چیه سیم کاری ژورنالیزمیه که هرالد لاسول ترانسمیشن نام کده یعنی یک صحافی و خودی شعبه صحافت باید فرهنگ ثقافت و عنعنات جامعه را در نسل نو انتقال بده منتقل کنه جامعه فرهنگ خود از دست نده جامعه شناخت خود از دست نده خب خودی فرهنگ 19 مایی که است باز روز فرهنگ آزادگی در سرتاسر جهان بلیزو او یک موضوع جدای بلیزو باز بخیر دوستا هم قدر گپ مگم ما هم اگر واسطاشتیم قنجرش مگم این سه اصول را در سالهای 52 53 19 52 53 بدار خید بدال خوزیات برفته این را هرالد لاسول جور کرده بود بعد از او دیگه دانشمندا که دانشمندای سیاست دانشمندای جامعه شناسی دانشمندای خودی علم ژورنالیسم اینا گفت که بعد غیر از این سه کار باید یک کار دیگر هم صحافت یا صحافی ژورنالیست یا ژورنالیسم انجام بده و او باشه انترتینمنت یعنی یک برنامه که مو شما تو من یزو دل مو خوش میشه ساعت مو تیر میشه باز بلیزی هم زیاد گپ زده شد گفت انترتینمنت او تر نباشه که مردم را طرف لاوبالی گلی ببره لاوبالیگری ببره لاو لعب باشه یگو تر انترتینمنت باشه که خامی های جامعه را خود جامعه را بگه و جامعه بجای که قارش باید بلی خامی های خو بلی کمی های و کاستی های خو بلی کمزوری های خو بلی ضعف های خو خنده کنه و بفهمه که اوه امی کمزوری ها را مو داره این را باید مو اصلاح کنیم باز کدام کسی دیگه پیدا شد پنجم کار برای صحافت یا صحافی پیدا کرد برای ژورنالیست یا ژورنالیسم پنجم کار پیدا کرد و پنجم کار بود موتیویشن یعنی انگیزه یعنی تشویق مثلا زلزله مایا مثلا طوفان مایا مثلا گشنگی مایا مثلا موتیر که دیگه کشتار هدفمند یا تارگت کلینگ مایا یا این دایی روزای دیگه در مختلف جایای دنیا چی کارا میشه درو دایی مشکلات قد مردم وبا مایا مثلا موتیر که دی کرونا را دیگه اینجی مردم باید موتیویت شنه مردم باید تشویق شنه مردم باید انگیزه داده شنه که چرا کار کنی چرا رقم کار کنی مردم جامعه را چرا رقم از مشکلات بر کنی مردمایی که بیواسه بیکسه قد از وا چرا رقم همکاری کنی کسایی که مثلا دی گرانی اندمی روزا مردم نان خانه خو پورا نمیتونه خرج خانه خو پورا نمیتونه خرج مکتب پورا نمیتونه اینجی چی رقم کار کنی که بچه از مکتب نمونه دختر از مکتب نمونه خانه افراد فامیل گشنه نمونه از گشنگی خدا نخواسته سلچی نکنه نمره دیست چی پیشی کس دراز نشنه ده دوزی ده کارهای غلطی دیگه دیست نزنه دیگه اینینا پنج اصول را که بگم پنج عمل را پنج کار را هرالد لاسول و دانشمندای دیگه برای ژورنالیسم جور کرد برای ذمه داری داد مسئولیت داد یک ژورنالیست را یک صحافی را که برای بهتری جامعه کار کنه و جامعه صحافت یک از او علوم است که اگر برای از این پنج هدف کار نکرد بس بسیار کلان تاوان میرسنه در جامعه
پریشانی پیدا منه در جامعه، نفرت پیدا منه در جامعه. مثلا در اروپا یک آدم در پیغمبر توهین نه یگو یک نفر مو چیز کار نی مو در لاهور در کراچی در اینجی موترای هم صحیح خود در میدی، دکانای هم صحیح خود در میدی نه. وقتی که صحیح ای از نقصاناتی ژورنالیسم و صحافت ہے دیگه. ما امیدوارم که انشالله امی گبایی که در خدمت شما عرض کنم مزید استفاده کنین و وبلاگای خود خوب کنین و یوتیوبرها خوبتر کار کنه، فیسبوکرها خوبتر کار کنه و تمام یک جای شده در فایده جامعه خو، در فایده از او جامعه که مومنش زندگی منی گرد گوشه مو هر کس است دوستای مو در فایده بیخی مو کارای مو تمام شنه انشاءالله. سلامت باشین. امیدوارم که تنقیدای خوب کنین، انتقادات خوب کنین و ما باور ندارم که هرچی ما مگم صحیحه. ما یقین دارم که شما از ما قدر بهتر مفهمین و پیشنهادهای شما را هم منتظر شما، انتقادهای خوب شما را هم قد دان خنده قد پیشنواز انشاءالله استقبال. سلامت باشین. تشکر از تمام شما.